बेखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानू तू दिसदा ببین گلسوم، این اتفاقایی که داره میفته همش به خاطر بالا رفتن مقامته. اما خب تو نمیفهمی که چی برای تو خوبه و چی بد. تو الان داری همونطوری رفتار میکنی که تو بچگی از مدرسه فرار میکردی و میومدی خونه. بعدش من و زندایی جون تو رو به زور برمیگردوندیم به مدرسه. یادت میاد؟ بعد چند روز تو یه جوری شده بودی که من و زندایی جان تو رو به زور از مدرسه می آوردیم خونه. حالا ببین که دیگه همه چی یهویی چقدر عوض شد. اون زندگی شیطانی بلال کجا و مقامی که برابر مقام حاج خانومه کجا؟ اما تو چرا اینا رو نمیخوای بفهمی؟ تو میخوای از این بلندی بری پایین و کنار اون مینو بشینی؟ آره؟ کنار مینو که جایگاهش به اندازه یه مریدم نیست؟ فکر کن اون اندازه جاروکش اینجام نیست. ببین بعد چند مدت اون مجبور بیاد و دست تو رو ببوسه. فقط یه خورده صبور باش. این یه سفر واقعی به روحانیته. تو فقط دست جناب شیخ و ول نکن. اینجوری به مقصدت میرسی. و بیچاره ای مثل من وسط راه از پا میفته. بیا این آبو بخور. خیلی خوب باش. هر وقت عصبانیتت کمتر شد اون وقت بخور. اجازه هست خانم؟ سلام علیکم حاج خانم. علیکم سلام گلسوم. لطفاً بشین. تو چرا از رفتن منصرف شدی؟ به خاطر هارون بود؟ دستور جناب شیخ بود. هر دوتاش یکیه. چون هارون بهش گفته نمیخواد به اون خونه برگرده. اون فکر میکنه که خانوادت باهاش بدرفتاری میکنن. خب ما جای دیگه هم میتونیم زندگی کنیم. حتی اگه یه جای کوچیک باشه. من نمیفهمم گلسوم. توی این خونه بزرگ تو چرا نمیتونی راحت باشی؟ با وجود این همه احترام، محبت و راحتی بازم تو میخوای از اینجا بری؟ من بهشون عادت ندارم حاج خانم. نه به این همه راحتی و نه به این همه احترام.
و محبت. به محبت نیاز نداری گلسوم. گلسوم تو نمیتونی حدسشم بزنی که من چقدر دوست دارم. اینقدر زیاد که خواهر بزرگم که مثل مادر برام میمونه بهت حسادت میکنه. و من و حبیب به همین دلیل دعوامون شد. واسه همین من میخوام از اینجا برم حاج خانم. من نمیخوام که بین شما بیشتر از این دعوا بشه. اینجوری ناراحتم. نه خیر، برعکس این لجبازی برای رفتنت بیشتر بینمون دعوا میندازه. چون توی زندگیم اولین بار حبیب سر کاری با هم مخالفت کرده. قبلا هیچ وقت اینطوری نبود. من که حتی به خاطر ازدواجت کاری کردم دروغم بگه. اما الان رفتارش عوض شده. تقصیر اونم نیست. به خاطر این دروغ همه چی به هم خورد. و من اصلا نمیخوام که بیشتر از این به خاطر این شرایطونو اذیت کنم. من بهت نیاز دارم گلسوم، لطفاً یه خورده صبور باش، یه خورده منتظر باش. من با این وضعم فقط میخوام حواسم به بچم باشه عزیزم. لطفاً. حاج خانم، مادر خانم کوچیک اومدن. سلام علیکم زندگی جان. علیک السلام. شما چطوری اومدین اینجا زندگی جان؟ خونه دخترمه، دیدن اون اومدم. این چه سوالیه که میپرسی؟ راستش فعلا اجازه ندارین که گلسومو ببینین. چرا؟ دستور جناب شیخه. شیخ؟ برای منم دستوره؟ نمیتونم ببینمش؟ اون دخترمه، چرا نتونم ببینمش؟ زندگی جان الان جایگاهش عوض شده. اینجوری هر وقت دلتون خواست نمیتونین ببینینش. باشه درسته، من حاج خانمو میبینم. اونم الان سر شلوغه. باشه منتظر میمونم. زندگی جان یه کاری کنین، الان برین خونه و من ازشون بعدن وقت ملاقات میگیرم بهتون خبر میدم. من اینجا نیومدم دعا یا کمکی بخوام. خونه دخترمه، اومدم ببینمش. چه مزخرفی داری میگی؟ زندگی جان اون الان جایگاهش عوض شده دیگه، شما باید یه خورده ازش فاصله بگیرین. چی؟ این چه مزخرفیه؟ من باید ازش فاصله بگیرم؟ من مادر اونم. بین مادر و دختر فاصله‌ای وجود نداره، برعکس اون باید از آدم عوضی یا بیشوری مثل تو فاصله بگیره. ببینید زندگی جان صداتون رو نبرین بالا. شما فعلا تو خونه جناب شیخ هستین، اجازه یه بیادبی تو داری بیادبی میکنی یا من؟ از جلو روم برو کنار، برو. نخیر. برو ببینم. ببین داره مانعم میشه که ببینمت. به من اجازه نمیده ببینمت. ازش بپرس چرا اجازه نمیده. بپرس. چون اون مجبوره مامان جان. هر دستوری که بهش بدن فقط همونو انجام میده. به جز اون نه دیگه چیزی میشنوه و نه چیزی میبینه. ایمان قوی خیلی مهمه. مؤمن اون کسیه که ایمانش قوی باشه. پس ایمانتون رو قوی کنید.
چرا اومدی اینجا؟ برا حواست به اونا باشه و تو دلت ذکر لا حول ولا را بگو. لا حول ولا لا قوت. حول ولا. اون زن نباید تاثیر بدی روی اون دختر بذاره، متوجهی؟ برا، آفرین، برا. من قبول ندارم. من تا وقتی که خودم با حاج خانم حرف نزنم قبول ندارم. دیگه لازمم نیست قبول کنین مامان. هر چی که میخواست بشه شد. این مسئله عقیده ماست گلسوم. خدایا توبه، ما چطور اینو قبول کنیم که شیخمون به همون دروغ گفته؟ اگه کاری کرده که جناب شیخ دروغ بگه، پس چرا به شما واقعیتو بگه؟ خب حتما این یه حکمتی داشته دیگه گلسوم. اگه دروغ اینا براتون حکمت به نظر میرسه، پس اینطور حکمت ها هر روز برام اتفاق میفته که حتی نمیتونم بهتون بگم. واقعا؟ چه اتفاقی میفته؟ منم یه ذره‌شو بفهمم. ولش کنید مامان. فقط شما به یه طریقی منو از اینجا ببرید بیرون. حتی یه دقیقه هم دیگه نمیتونم اینجا بمونم. اما این حرف خودتون به حاج خانم نزنید. به بابا بگین که بیاد و با جناب شیخ حرف بزنه، ازش اجازه بگیره که منو هر چه زودتر از اینجا ببره. مامان من اینجا میمیرم. چی شده؟ دیوونه شدی؟ یه ذره صبور باش. اولش همه دخترها اینطوری هستن، بعدش عادت میکنن. در ضمن اون مقامی که به دست آوردی، اون درجه‌ای که داری، به اون فکر کن دخترم. هیچ مقامی به دست نیاوردم. اینجا دارم تحقیر میشم، بی‌آبرو میشم. پس میخوای بیای اونجا و ما رو بی‌آبرو کنی ها؟ مینور راست میگه. شما برام قبر درست کردید، منو اینجا دفن میکنین و واسه خودتون آبرو میخرین. اون پسر هر دقیقه بالا پشت بوم خونمونه، مثل مجنونا تو کوچه اسم تو صدا میزنه، تو رو بدنام میکنه، ما رو تهدید میکنه که هارون رو میکشه. من چطور میتونم تو رو اونجا ببرم؟ خب تقصیر من چیه مامان؟ خودتون که از همه داستان باخبرین، پس چرا میخواین زندگی رو واسه من سخت کنین؟ واسه همین اومدم با حاج خانم حرف بزنم که با اون پسر چه کار کنیم. ببین تو که این مقامو به دست آوردی، اونم باید یه جایی برسونیم. من به هیچ مقامی نرسیدم، ما هر دو تامون باختیم. ای بابا، یه دعایی طلسمی چیزی بده که از شر این پسر خلاص بشیم. مادرش هم نگرانه، اگه اون کاری انجام بده ما بدنام میشیم. شما فقط نگران اونید، نگران من نیستید؟ خب مشکل اون حل بشه، مشکل تو هم حل میشه. ببین حرفمو گوش کن، خدای نکرده، خدا نکنه خاک به دهنم، اگه اون پسر حتی به شالت هم دست بزنه، ما چه خاکی تو سرمون کنیم؟ اون که آدم بیدینیه، تو غرق گناه میشی. منظورتون اینه؟ 100 سال سیاه اینشالله نخواستم. دیدین زندهی جان، من که گفتم تو شرایطی نیست که کسی رو ببینه. بیا بگیرش. گفتم که نمیخوام. چه شده دختر؟ به خودت بیا. چرا میخوای ما رو بی‌آبرو کنی؟ بی‌آبرو که من دارم میشم. شما چرا نمیتونین ببینین مامان؟ چرا نگران این شالین؟ این واسه شما از من مهمتره؟ من هیچ ارزشی ندارم. این آدمی که نمیتونه منو سر لخت ببینه چطور تحمل میکنه که تو اتاقم یه مرد غریبه بیاد و اینو از اتاقش بیرون کنه ها؟ لا حول ولا قوت. چی داره میگه این؟ راجع به جناب شیخ حرف میزنه. اون میاد و براش دعا میخونه تا آروم بشه، داره از اون فرار میکنه. مامان اون دعا نمیخونه. تو دیوونه شدی دختر. لا حول ولا قوت. اون دعا نمیخونه. دختر ساکت شو. دارم میگم دعا نمیخونه. زندهی جان، دیوونه شدی زندهی جان از اینجا برید. به خاطر شما داره این کارا رو میکنه. خودشو داره گناهکار میکنه. خواهش میکنم برید. التماست میکنم اون این دروغ کارا رو میگه. میکنی؟ دعا نمیخونه. دروغ میگه مامان. اینجوری حرف نزن. ساکت شو عزیزم. مامان من از اینجا. تو دیوونه شدی. من از اینجا ببر. دروغ میگه. ساکت شو. خدایا ببخش اینو، بچه از جاهله. ساکت شو. خلیفه، من نمیتونم این اشتباه تو تحمل کنم.
حاج خانم، هر کی این حرفو بهتون زده بهتون دروغ گفته. من هیچ کار اشتباهی انجام ندادم. کسی نه، بلکه خیلی ها این شکایتو کردن که شما به اسم بچه آینده من از موریدا گندم، برنج و خیلی وسایل دیگه گرفتین. شما باید خجالت بکشین. باشه، غلامتون حاضره. هر تنبیهی بکنید من بهش نه نمیگم. خلیفه، من دارم ازتون خواهش میکنم که به اسم بچه من سر موریدا رو کلاه نذارید. حاج خانم، گستاخی منو ببخشین. اگه شما اجازه بدین میتونم یه چیزی به عرضتون برسونم؟ بگو. اگه به گفتن باشه که این مردم پشت سر شما هم خیلی حرفا میزنن. حاج خانم، چی میگن؟ این که به اسم بچه برای شما هدایای خیلی زیادی فرستاده شده. به جز گندم و برنج براتون لباسای گرون قیمت و طلا هم فرستادن. آفرین خلیفه. به جای قبول کردن اشتباه خودت داری به من تیکه میندازی؟ توبه حاج خانم، زبونم قطع بشه اگه من بخوام بهتون گستاخی کنم و بهتون تیکه بندازم. نشنیدین میگن که در دهن مردمو نمیشه بس حاج خانم؟ خب منم داشتم همینو میگفتم. اونا که هدایای معمولی بودن و اگه کسی بیشتر از یه چیز معمولی آورده من دوباره براش فرستادم. مثل شما کسی رو مجبور نکردم که حتما و الزاما برام هدیه‌ای بیارن. اگه شما هر باری که بهم تهمتی میزنن به جرمم فکر کنین، پس به جای هر بار تنبیه کردن یه دفعه‌ای منو تنبیه کنین. البته اگه اختیارشو داشته باشین اون وقته که میتونید منو تنبیه کنید. اختیار؟ منظورت از این حرف چیه؟ اختیارات زیارتگاهو میگم. اونو فقط کسایی که رو منبر میشینن دارن حاج خانم. اینو برای یادآوری بیشتر عرض کردم. فعلا با اجازهتون حاج خانم. زدایی جان، چرا شما نمیفهمین؟ فعلا ملاقاتتون با حاج خانم ممکن نیستش. میخوام 2 کلوم حرف بزنم. از جناب شیخ نافرمانی کنم؟ اونجا هم همین شرایط به وجود میاد که اینجا هست. باشه اینو که میفهمم، اما چرا من نمیتونم ببینمشون؟ کلمه چرا رو کسی جلوی شیخ استفاده کرده که شما میکنین؟ شما چرا نمیفهمین؟ ایشون دستور دادن و تمام. هارون، دارم به نفع تو حرف میزنم. اون پسره داره تهدید میکنه که تو رو حتما میکشه. مرگ و زندگی دست خداونده و در ضمن هر کی که جناب شیخ ازش حمایت کنه به یه تار موشم نمیتونه کسی دست بزنه. اون هر لحظه بالا پشت بوم ما میاد. اون چی میشه؟ برای اون من یه راه حل پیدا میکنم. اون تهدید میکنه نه، اما من بهش عمل میکنم. همون یه خورده آبرو که مونده همونم میخوای با خاک یکسانش کنی؟ زندایی جان، اونی که حرف جناب شیخو نفهمه باید به این روش بهش فهموند. اینو بگیر و بهش سنگ بزن و بفهمونش. شما دارین چی کار میکنین زندایی جان؟ کار درستی میکنم. برای حفظ آبرومون هر کاری میتونم بکنم. نه خیرم، این اصلا درست نیست. گوشی منو بهم بدین. برو آقا ببینم. زندایی جان، من اصلا نمیتونم اینو تحمل کنم. تحمل کنی؟ تو مجبوری که تحمل کنی. تو چی فکر کردی؟ که تو قد کشیدی و من پیر شدم؟ بگیر گلسوم، بهش سنگ بزن و بفهمونش.
که اگه به شوهر چپ نگاه کنه چشاش کاسه در میاری. قبلا ازش استفاده نکردی؟ استفاده میکنم. پسر جوان، عصبانیت مهم نیست، نشونه گیری مهمه. اینجا به اینجا شلیک میکنم، مستقیم به قلبش. این دیگه کی زنگ میزنه؟ فکر کنم اونم برات اسلحه خریده پسر جون. الو؟ بلال، گلی تویی؟ آره، خودمم. گلی تو حالت خوبه؟ خوبم. گلی من میدونم ازم ناراحتی، عصبانی هستی. اون عوضیا پیش گوشت خوندن و از من بد گفتن. نه بلال، تو بد نیستی، تو خیلی هم خوبی. هر کاری باهات شد ظلم بود. همه چی رو میدونم، از همه چی خبر دارم. در اصل به تو ظلم شده گلی. تو رو درگیر چه حیوانی کردن اونا؟ اون شوهر منه بلال. در موردش اینجوری نگو. نه خیر، من میدونم تو از ترست این حرفو میزنی، از ته دلت نمیگی. من از هیچ کس نمیترسم بلال. من ازدواج کردم و الان با شوهرم زندگی میکنم. من چی؟ گلی من کجا برم؟ من با کی زندگی کنم؟ تو جلو برو بلال، منو فراموشم کن. همه چی رو فراموش کن. جلو برم؟ چطور فراموش کنم؟ کجا برم گلی؟ پس میخوای چی کار کنی؟ من اسلحه خریدم، همه گلوله ها رو تو قلبش شلیک میکنم. بلال، منو رسوام نکن. نه خیر گلی، من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. اگه تو بدون من نمیتونی زندگی کنی، پس بهتره به خودت شلیک کنی. چون اگه به شوهرم چپ نگاه کنی، من هیچ وقت نمیبخشمت. هیچ وقت نمیبخشمت. گلی گوش کن بهم. کافیه بلال، حرف من همین بود. اگه من ذره‌ای برات مهمم، لطفاً همه چی رو فراموش کن. گلی حتی بهترینه که زودتر از اینجا بری. الو؟ الو؟ ببینم ولی چه نیازی بود که با خانم درگیر بشی؟ اونم تا این حد زیاد؟ اون دختره یه شخصیت خیلی بزرگه. وقتی عصبانی میشه حتی منم ساکت میشدم. خب تو هم ساکت میشدی؟ آقا ساکت شدنم خب یه حدی داره. کسی حتی برده خودشم انقدر تحقیر نمیکنه شیخ. خب اون بیجا هم نگفته دروغ و دزدی از اینا شدیداً متنفره. شیخ پس شما مراقب باشید شیخ. واقعاً که دیگه از حد و حدودت گذشتی.
و خیلی نافرمان شدی ولی نخی شیخ، من از حدودم نگذشتم. فقط بهتون عرض کردم که اگه ایشون همه جلوی من پاسخگوان، ولی من به کسی پاسخ نمیدم. جلوی بزرگان ما نه زنهاشون حرفی میزنن و نه خلیفه و نه مرید. اما من بیش از حد بهتون مهربانی کردم، باهاتون دوستی کردم. واسه همین هم به فکر دل خانم و هم به فکر منفعت تو هم. پس بهتره که بری و از خانم معذرت خواهی بکنی تا که من راحت تر بتونم ازت دفاع کنم. ولی جناب شیخ، من یه خطایی کردم. چه خطایی؟ گلسوم و بلال با هم دیگه حرف زدن. برای آخرین بار اینجا اومدم. اون تماس گرفته بود. آره میدونم. چی گفت؟ همون چیزایی که به شما گفت دادش. اینو بهم دروغ نگو. واقعیت رو بهم بگو. قسم میخورم دادش بلال، همون چیزایی که به شما گفته بهم گفته. یعنی همونطوری که با من حرف زده گفته با تو هم همونطوری حرف بزنه. کی؟ دادش بلال، این دیگه چیه؟ این قدرته، ترس و بیچارگیه. دیگه با این اسلحه میتونم هر کاری بکنم. شما دیوونه شدین؟ آره. هر وقت با گلی حرف زدی بهش بگو اونو از بچگی میشناسم. فرق حرف زبونشو و حرف دلشو میدونم و من این دفعه حرف دلشو شنیدم، نه حرف زبونشو. اینو حتما بهش بگو. شما چه ذکری دارین میگین؟ اول واسه مامان و بابام میگم واسه آرامش روحشون. دوم برای مامان بابای تو میگم چون منو بزرگ کردم، مگه نه؟ سوم برای خودم میگم واسه گمراه نشدن. چهارم برای جناب شیخ و بزرگاشون میگم و در آخر برای تو میگم. برای من چرا؟ اونو نمیتونم بهت بگم. پس این یعنی شما فقط از خداوند حاجت میخواین؟ ارتباط شما فقط با خداونده؟ آره. و اگه شما قوانین خدا رو بشکنین پس این دعاهاتون قبول نمیشه.
مگه چه قانونی رو شکستم؟ شما چرا توی این اتاق با من میمونین؟ چون اینم یه قانونه؟ آره. و اگه به جز شما یه مرد دیگه توی این اتاق بیاد، پس اون چه قانونی داره؟ اون برای من چی میشه؟ اون نامحرم میشه. پس جناب شیخم یه مرد دیگه است که تو این اتاق میاد و منو تو خلوت میبینه. اونم نامحرمه مگه نه؟ نه خیر. جناب شیخ چرا برای من نامحرم نیست هارون؟ چون که جناب شیخ توی حاله نوره و شیطان نمیتونه واردش بشه. آخه کی به شما اینو گفته؟ اینو بابام بهم گفته. اگه اینجوریه پس اون چرا همیشه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم میخونه ها؟ شیطان که اطراف همه هست مگه نه؟ درسته شیطان هر جایی هست، اما اون نمیتونه جناب شیخ رو فریب بده. بس چرا هر وقت به این اتاق میاد من همش کنار شیطانو میبینم ها؟ واقعا؟ کجا؟ چطوریه؟ اون همیشه دور و اطرافشه، با چشمای هوس‌آلودش همش منو نگاه میکنه. اون میخواد نزدیک من بیاد، میخواد شالمو از سرم کنار بزنه، ولی من ازش فرار میکنم. اما اون همش دنبالم میاد و میخواد به هم نزدیک بشه، میخواد منو بگیره. اون خیلی قدرتمنده، مطمئنم یه روز منو میگیره. هارون من خیلی میترسم. شما منو تنها نذارید و کنار من بمونید باشه؟ این یعنی جناب شیخ داره درست میگه. چیو؟ اون واسه فراری دادن همون شیطان میاد اینجا. آخه شما چرا حرف منو نمیفهمی؟ اون شیطان همراه جناب شیخه، دوستشه، میفهمی؟ لا حول ولا قوت. توبه تو چی داری میگی دختر؟ هارون لطفاً منو نجات بده، منو از خودت دور نکن، منو تنهام نذار، التماس میکنم. من به تو هشدار داده بودم که کاری نکن که در شأن مقامت نباشه. من تو رو آوردم کنار خودم قرار دادم، اما تو داری تلاش میکنی دسته یه مریده ضعیف و بگیری و بهش تکیه کنی.
اون بیچاره چی میتونه بهت بده؟ چی میتونه بده؟ ولی اون شوهره. اون شوهرت نیست گلسوم، خدمتکارته، فقط خدمتکارته. من با اون عقد کردم جناب شیخ و شاید شما فراموش کردین که خودتون خطبه عقد خوندین. فقط خوندن خطبه کسی ها زن و شوهر نمیکنه گلسوم، قبول کردنش رو عقد میگن. جلوی مردم دو شخص هم دیگر رو قبول میکنن و بله میگن و تو جواب بله رو اصلا نگفتی. تو ساکت بودی، با وجود پرسیدن من تو ساکت بودی. پس این چطور عقدی شد؟ شوکه بودی، به هم ریخته بودی، حواست سر جاش نبود. گلسوم گوش کن چی میگم. وقتی تو رضایت نداشتی و هوشیار نبودی، من بله یه طرف از هارونو قبول کردم. پس به این معنی شد که شما عقد کردین و اون برای تو همیشه محرمه. اون نامحرمه، خدمت کردن به اونم برای تو گناهه. دوباره خطبه عقد رو برات میخونم. با رضایتت، با هوشیاریت و با بله از ته دلت. خطبه عقد تو و خودمو. بگو ایشون چی میگفتن؟ بگو چی گفتن؟ حالا روز تو ببین، رنگت پریده، پاهات میلرزه، دستات هم میلرزه. مگه ایشون چی گفتن؟ گلسوم بهم بگو ایشون چی گفتن؟ ببین تا وقتی به من نگی من چطوری میتونم توبه و استغفار کنم؟ منم تو اون بحث شرکت داشتم، منم توی اون گناه شریک بودم. فقط میتونم به خدای خودم بگم که جناب شیخ چه حرفایی بهم زدن. Vekiyanum nazar koi aave na, akhiyanum nazar koi aave na. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.